بویلر ملنیوم ظرفیت 700 تن 750 تن. درصد اسلایدرش رو دارید میبینید 22%. کمپرسور با ظرفیت بالا یورک تولید میکنه. 1000 تنیش هست، 300 تن، 700 تن. توی موازیش حتی میکنن توی 2000 تن. تو جنوب ایران زیاد نصب هستش این کمپرسور. کمپرسور خودش اوپن هست، الکتروموتورش این بر، سپراتورش هست، اویل کولر کمپرسور هستش. تمپراتور رو میبینید، سطح بالای روغن، رنگش هم تیره هست. سطح پایین روغن کلا پره. فیلترهای روغن هست. قسمت کندانسورمون هست.